دوستان سلام، به کانال من خیلی خیلی خوش اومدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی. فرهنگ دریایی خیلی فرهنگ پیچیده‌ایه، خیلی نکات زیاد داره. من تو ویدیو اولم عرض کردم خدمتتون مردم ساحل نشین ما که جمعیتشون خیلی زیاد نیست، خیلی چیزا رو میدونن، یعنی شاید چند پله از مردمی که اصلا در کنار ساحل جلوتر. ما دو جور ساحل داریم. اگه یادتون باشه ما حدود 900 کیلومتر در شمال کشورمون در ساحل جنوبی دریای کاسپیان که جمله درستش کاسپیانه اونجا ساحل داریم. اما ساحل دریای کاسپیان ما با سواحل جنوبی ما زمین تا آسمان متفاوته. یکی از اون تفاوت‌ها رو من امشب میخوام خدمتتون عرض کنم. کشورمون حدود 3000 کیلومتر مرز دریایی داریم. یه چیزم بذارید همین الان بگم، مرز دریایی رو اگه ویدیوی حقوق دریاها رو دیده باشید بر اساس خط مبنا تعیین میشه. خط مبنای سواحل، حالا اگه بخوام دقیق بگم 2700 کیلومتره، اما خط مبنا به اندازه سواحل نیست. اگه سواحل جزایر ما رو به این سواحل اضافه کنیم مجموع سواحل ما در شمال و جنوب 5800 کیلومتره. بله، 5800 کیلومتر ما ساحل داریم که تقریبا عمده این سواحل قابل استفاده است، چه در خلیج فارس، چه در دریای عمان، چه در جنوب دریای کاسپیان و سواحل جزایر ما. حدود 30 جزیره در خلیج فارس داریم مسکونی و یک دونه غیر مسکونی در دریای عمان داریم که نزدیک چابهاره به نام جزیره شیطان. اگه دوست داریم بیشتر اطلاعات رو ببینید به پیج اینستاگرام هم مراجعه کنید، یه پست در مورد جزیره شیطان رو براتون گذاشتم. اما چیزی که الان میخوام بگم اینه که یه مشخصه ویژه داره سواحل ما در نسبت به دنیا ها، نسبت خودمون. جزر و مد. جزر و مد در فارسی اگه همین اکسنت جزر رو، همین لحاظ جزر رو با دالزال بنویسن میشه ریشه دوم عدد، همون عددی که از زیر رادیکال میاد. مثلا شما میگی جذر 4 میشه 2، مثلا جذر 4 به 2 یعنی ریشه دوم. اما این چیزی من امشب دارم روش صحبت کنم اصلا ربطی به ریاضی و جذر. جذر در زبان فارسی با ر ز جذر و مد. جذر یعنی پایین رفتن، مد یعنی بالا اومدن. ما در دریاهامون جذر و مد داریم، خیلی هم زیاد، خیلی هم مؤثر. مردم کشور ما بیشتر عرض کردم قبلا یا در مرکز کشور هستن یا در کوهپایه‌های زاگرس و البرز هستن. حتی اونهایی در شمال کشور زندگی میکنن و در کنار دریا دارن زندگی میکنن بیشترشون جزر و مد رو آشنا نیستن، چون دریای کاسپیان دریا نیست، یه دریاچه بزرگه و جزر و مد نداره. جزر و مد به زبان ساده بالا رفتن و پایین رفتن آب. اینو احتمالاً تو کتابای درسی شاید خونده باشید، نمیدونم الان هست یا نیست. جزر و مد وجود داره. ببینید علت جزر و مد شاید به زبون بدونن همه، ماه هست. گردش ماه باعث جزر و مد، یعنی جاذبه ماه. در واقع جاذبه ماه باعث جزر و مد. حد اکثر جزر و مد در اول ماه قمری و 15 ماه قمریه، به خاطر اینکه زاویه مکش یا اون جاذبهش مستقیمه یا به صورت شمال یا به صورت 180 صفر و 180 برعکسه. حد اکثر همیشه اینجوریه، همیشه همینطوریه. حالا چرا ماه؟ ببینید خیلی برای درکش کمی سخته و اینکه به زبون راحت میگم ماه. فکر کنید ماه روی مثلا یه منطقه قرار میگیره در حال عبور با یه زاویه‌ای. این جاذبه باعث میشه چون آب سیاله دیگه یه مکشی به سمت بالا انجام میشه. ببینید این سطح آب به سمت بالا میشه در سطح گسترده ها. این آبی که به سمت بالا میره باید یه جای جبران شه دیگه. این که میره بالا اون سواحلی که اون در اطرافش هستن دچار جذب میشن، اصلا آب عقب رفته. وقتی این عبور میکنه ما این برگ از مد میشه. این اتفاق در شبانه‌روز 2 نوبت میفته، یعنی 2 تا مد داریم
2 تا جذر، 2 تا مد، 2 تا جذر. حالا یکی از مدها بالاترین مده، یکی از جذرها پایینترین جذره. در انگلیسی بهش میگن های واتر، لو واتر. اونی که بالاتر میشه های واتر، اونی که پایینتر لو واتر. 4 مرتبه. البته حالا یه استثنا، 2 تا استثنا در خلیج فارس وجود داره، یه 2 نقطه در خلیج فارس وجود داره که فقط 2 نوبت جذر میشه. حالا شاید در آینده اگه کسی میدونه برای من کامنت بذاره ببینم که چقدر مردم آشنا هستن به این موضوع. فقط 2 نقطه است که 2 بار جذر داره، بقیه جاها 4 بار. جذر مثلا در بندر عباس، در بندر باهنر بندر عباس حدود 4 متره حد اکثرش، و در مثلا بندر شهید علی 4.2 متره، در بندر مثلا امام خمینی بیشتره، در چابهار کمتره، بستگی داره. فقط این مهمه که بدونید که جذر و مد وجود داره، علتش هم جاذبه ماهه، مقدارش هم بستگی داره. حالا یه زمانی جذر در یه جایی انجام میشه که دیوار صخره‌ایه، دیوار مثل سواحل عمان، آب میاد بالا و میاد پایین، پیشروی نداره. ولی اگر سواحل شمال جزیره هرمز خودمون تقریبا میشه پشت فرودگاه بندر عباس دیده باشید، بعضی وقتا تا 3 کیلومتر آب میره عقب دوباره برمیگرده. این مقدار فاصله‌ای که آب خیس و خشک میشه به اون شیب بستگی داره. مقدار ارتفاعش مشخصه، همون مثلا 4 متر پس چون شیب کمه میشه 3 کیلومتر خشک، 3 کیلومتر دوباره تر. اما بعضی جا نه. اما برای اینکه بدونید که بالاترین جذر و مد تو دنیا کجا هست، یه خلیجی هست به نام خلیج فاندی در شمال شرقی کانادا است. یه عدد باور نکردنیه، 16.3 متر، 16.3 متر آب جذر و مد انجام میشه، یعنی پر میشه و خالی میشه. 16.3 متر، یعنی ساختمون 6 طبقه فکر کنم بشه. ببینید، و 2 بار هم انجام میشه، یعنی در واقع 4 بار، 2 بار پر میشه، 2 بار خالی میشه. این هم در پیج اینستاگرام من فیلمش هست، میتونید ببینید. باور نکردنیه. اصلا آنچنان خشک میشه که کشتی قشنگ میشینن رو کف قایق‌ها، میرن قشنگ زیرش تمیز میکنن و دو آب مد میکنن. یه جای دیگه هم هست که خیلی معروفه به جذر و مد، یه خلیجی هست به نام بریستول. بریستول بین اسکاتلند و انگلستان قرار داره، در غرب انگلستان. مثل قیفه، میدونی اون حالت بریستول مثل قیف میمونه، به خاطر این انتهاش خیلی جذر و مد زیاده. در سواحل نورماندی معروف که همین فیلم سرباز رایان اگه دیده باشید، اوماها بیچ یا سواحل نورماندی هم جذر و مد خیلی زیاده. من یه عکس رو میدیدم که مردم برای اینکه گرفتن ماهی از این جذر و مد استفاده میکردن و روی گاری رفته بودن، نرده بودن گشته بودن که از داخل تور ماهی در بیارن. ببینید اینقدر ارتفاع بالا پایین میشه. این جذر و مد یه مزایای زیادی داره، مزایای زیادی داره و خب معایبی هم ایجاد میکنه دیگه. چون خط ساحلی تو ثابت نیست، یعنی من خونم الان بغل دریا ساختم، یهو دریا میره عقب میاد جلو. اما ببینید چه انرژی زیادی میشه از این جذر و مد گرفت. میشه توربین گذاشت، میشه ازش انرژی گرفت که البته تو دنیا هنوز بشر به اون نقطه نرسیده. زمانی که سوختهای فسیلی هستن هنوز خیلی استفاده، ولی بعضی کشورها روش کار کردن، انگلیس روش کار کردن، نروژ کار کردن، دارن روش کار میکنن. مثلا شما توربین سر راه بزنید ببینید چه قدرتی داره، میچرخه، برق تولید میکنه، هر کاری. و مثلا برای بعضی کارا، مثلا سالوج شناورا، مثلا کشتی غرق شده، وقتی جذب میشه شما میتونید آمادهش کنید، وقتی مجبور دوباره شناورش بدید بالا. خب خیلی استفاده دیگه، ماهیگیری کار میکنه. ولی فقط بدونید اگر در سواحل جنوب ایران رفتید و آب رفته عقب، ماشینتون رو آب نبرید. صحنه‌های بسیار بسیار زیادی رو من دیدم در طول زندگیم که مردم عزیز ما به خاطر عدم آشنایی با جذر و مد، ما ماشینشون هم دیگه در بغل سواحل شمال رفتن پارک کردن، رفتن اونجا هم پارک کردن، بعد دیدن آب رفته عقب دیگه، فکر کنم خب دریا اینجوریه. وقتی آب اومده بالا بازم صبر کردن تا مثلا خیلی بهشون نزدیک بد برن. اما اتفاقی که میفته اینه که وقتی آب نزدیک میشه به شما، زمین سست میشه، چرخ ماشینشون تو ماسه گیر میکنه
و دیگه نمیتونه بیاد. من ماشین‌های خودروهای بسیار بسیار زیادی رو من دیدم که در زمان جذر رفتن جلو، در زمان مد تا سقف زیر آب رفتن و نابود شدن. اگر جنوب سفر کردید به جنوب ایران حتما حواستون به تهران باشه. متشکرم.